شما فریاد زدین در رسانه ها و کار به جایی رسید که خب مراجع، علما، بزرگان، مؤسسات بین المللی فریاد زدن، یک کمک طالب‌ها عقب نشینی کردن. جنایات طالب‌ها و قبرهای جمعی پنجشیر خلاصه نشد و کوچ اجباری مردم در قندهار و در دایکندی و در ناومش هلمند و در مزار شریف خلاصه نشد. هر روز شما میبینید به زن رحم نمیکنن، به مرد رحم نمیکنن، به پشتون رحم نمیکنن، به تاجک رحم نمیکنن. عملکرد زشتی که اینها در داخل خودشون داشتن. بله، تیغ تیز برنده طالب‌ها مشخص است که علیه کی است. علیه جغرافیای تمدنی ماست. اینها آمدن برای امحای زبان فارسی، اینها آمدن برای نابودی تمدن فارسی. بله، تیغ برندهش همیشه حلقوم ما را بریده، حلقوم تبسم ها را بریده. با ناجوان مردی و نامردی و غفلت دوستا از ما مسئولها را گرفته. فاشیسم قومی اما به پشتون هم رحم نمیکنه. در همین هفته اگر در قندهار نماز جمعه شیعیان را زدن، اگر در قندوز نماز جمعه شیعیان را زدن، همین هفته شما دیدین که به نماز جمعه و به مسجد ننگرهار هم رحم نمیکنن. لذا ما گفتیم زامبی دشمن بشریت است. زامبی ذاتش خوناشامی است. چه پشتون، چه تاجک، چه هزاره، چه قزلباش، چه هندو، چه اسماعیلی، همه را میبلعه. یک تکبیر بگید.